ولی اگر اینها یک ذره غیرت می داشتن، یک ذره دین می داشتن، یک ذره اگر راست می گفتن، چطور وقتی که قبر امام علی به قول خودشون قبر قبر امام علی نیست، اونا براشون مهم هم نیست، وقتی که بمباران شد آقای سیستانی به انگلیس فرار کرد، چرا اونجا 200 مسجد خراب نکرد؟ بعد که خودشون اومدن مسجدی بمب گذاشتن، شروع کردن به 200 مسجد خراب کردن مساجد مسلمان ها. تواقیت نگاه کنید، کعبه در کربلا درست کردن، در نجف کربلا، این همش مقدماته. من هنوز پروتکل های 50 ساله شیطانی رو براتون نخوندم کاملشو، که با پروتکل های صهیونیستی هیچ فرقی نداره، بلکه کپی اونه. و این حسد، این آقای خمینی سیگار جلوشه، آقای آخوندار میبینید سیگار جلوشونه، آخوندار سیگاری، آخوندار هشیشی و سیگاری، و حتی کلیسایی در مقابل خانه کعبه درست کردم. خب اون موقع کلیسا، الان چی؟ الان بارگاه، الان گنبد، الان عتبات عالیات، هیچ کدوم از اینا نماز دارش جایز نیست. نماز خوندن در این عتبات، عتبات غصبی، از هر گناه گناهش بیشتره. از چند لحاظ، یکی که شرکستانه، بر سر قبر نماز خوندن جایز نیست، دیگه اینکه غصبیه، ثالث سوم این که به مساجد ضرار بیشتر شبیه. و این آقا هم اومد یه کلیسای ضراری درست کرد، آقای ابرهه، نگاه کنیم. بعد علم یجل کیده هم فی تضلیل، امام فخر رازی میگه که چرا این رو کید نامیده، با وجود که اون ظاهران گفته بود من خونه رو خراب میکنم، این فضل الله دست خامنه‌ای رو میبوسه به خاطر اینکه دلار بگیره. نه، خائنان همیشه مورد لعنت خدا و مردم خواهند شد. ابو رغال قبرشو سنگ باران کردن، هر کس میگذاشت اونجا به قبرش سنگ میزد. این آقای موس، آقای خمینی، خویی و سیستانیه که دارن با هم چیز میکنن. اینم قبری که نگاه کن که بمب خورده، آقای سیستانی بلند میشه میاد انگلستان. و قبر ابی رغال رمز خیانته،